این سوال تکرار است. این سوال به چند نفر داده بودید؟ به یاد کودکی بسیار به یاد کودکی میروم، برای اینکه کودکی هم خیلی خوب گذشته است. با قهرمان مادر که 6 فرزند رو به پایان رسانده است، 4 پسر 2 دختر. هر یکتی ما رو مثلا خانوندن، پوشوندن، خانه‌دار کردن، نوبسته از نبودن پدرم. برای من کودکی خیلی خوب دارم. آزادی کلمه آزادی رو شاید انسان ها هر گونه فهمند. من آزادی در نظر دارم در چارچوبه، آزادی که مثلا در هر دو کنار داشته باشد. دلیل وقتی که شوهر نداشته باشی، تو وقتی شوهر داری دلیری، جسوری تو، شجاعت و این چیزا دیگر است. وقتی که شوهر میکنی، کودکدار میشوی، البته دیگر است. همون میخوای که همین دلیری، شجاعت و نوترسیت فقط برای کودکات صرف کنی. مقصد همونای همین در همین روحیه تربیه کنی. من فکر میکنم که ژورنالیستیکا نه بلکه مثلا یک قلم، یک نوشتن یا یک آواز، یک چهره، باید کجای باشی باید جامعه رو پیش بری. شرط نیست، مهم نیست که مثلا حتما یک برنامه کنی، مثلا حتما چهره باشی. مهم اون است که در کجای باشی جامعه رو پیش برو توانی. میدونید دلیر، اگر نه بلکه تاجیکستان، بلکه اگر دیگر تلویزیون های مثلا بیرون از تاجیکستان رو اگر بینید، در اونجا هم مثلا رکلام داروها زیادتر از رکلام هایی که در تاجیکستان است. شما همین چیز اهمیت دادید؟ همین ورق سفید شما دیدید؟ چی رو میبینید؟ یک نقطه رنگش چه است؟ سیاه. برای چی اینقدر ورق سفید نگاه نمیکنید و فقط نقطه سیاه نگاه میکنید؟ خب برای که معین شده نیست در تمام ورق سفید. انا امروز ما باید نه بلکه نقطه ورق سفید اینقدر بزرگ است، بزرگی ورق سفید من باید اهمیت بدیم که در یک دهه دانشمند زندگی میکرد و یک نفری همیشه اون دانشمند رو برای مردم همچون پرتو معرفی میکرد. میگفته عقل وی همچون پرتو است، همچون پرتو است. و وقتی هر دوش روبرو میشد، اون مرد با دانشمند، بعد اون مرد به دانشمند میگه تو در من چی رو میبینی؟ دانشمند میگه من در سیمای تو شخصی بزرگ رو میبینم، شخصی بهترین رو میبینم. بعد مرد حیران میشود، میگرد میگه من به تمام دهه اعلام کردم که تو مثلا عقلی تو مثل پرتو است، برای چی تو نسبت من یگان مثلا بدی نداری یا یگان فکر و افکاری بدی نداری؟ دانشمند میگرد به اون به مرد میگه من هر کس رو مثل سیمای خودم میبینم. یا خطای شما بسیار احساساتی هستید، زود به همه احساسات داده میشوید و میخواستم که همین پریس کلوبم با طرز دیگر پیشنهاد کنید. وقتی مثلا چند سال شد همین بود هست و میخوام دیگرگون بینم.